حسابداری شاید فکر کنید یکی از قدیمی‌ترین حرفه‌های دنیاست. اما اگه بهتون بگم همین حرفه در آستانه یک انقلاب واقعیه، توی این برنامه می‌خوایم ببینیم چطور دو تا تکنولوژی خیلی قدرتمند دارن قوانینی رو که قرن‌هاست وجود داشته از نو می‌نویسن. پس بیایید شروع کنیم. به این نقل قول یه نگاهی بندازید. از سال 1948، یعنی خیلی قبل از این که حتی کامپیوترهای شخصی وجود داشته باشن، یه متفکر فرانسوی آینده‌ای رو پیش بینی میکنه که توش تکنولوژی تبدیل میشه به یه جور هیولای حاکم. یه پیش بینی که اون واقع شاید ترسناک به نظر میرسید، ولی امروز انگار داره جلوی چشممون به واقعیت تبدیل میشه و جالبه که همین ایده اساس دنیای جدید حسابداریه. ببینید، اون ایده سال 1948 دیگه یه چیز علمی تخیلی نیست. دقیقاً همون چیزیه که امروز توی شهرهای هوشمند ما اتفاق میفته. هر دوربین، هر سنسور داره دائما داده جمع میکنه برای یه چیزی که بهش میگن حکمرانی الگوریتمی. انگار اون لوویاتان دیجیتال از راه اومده. اما خب این هیوله دیجیتال از چی تغذیه میکنه؟ قدرتش از کجا میاد؟ قدرتش از 2 تا فناوری انقلابی تامین میشه که نه فقط حسابداری بلکه خود مفهوم اعتماد رو هم دارن برای همیشه تغییر میدن. تو این بخش میخوایم بریم سراغ موتورهای این انقلاب، یعنی رایانش ابری و بلاکچین. بیایید این 2 تا مفهوم رو یکم باز کنیم و ببینیم چطوری دارن با هم آینده ما رو شکل میدن. اول از همه رایانش ابری یا همون کلاود کامپیوتینگ. بهترین راه برای فهمیدنش اینه. فرض کنید مثل شبکه برقه. شما برای اینکه لامپ خونتون رو روشن کنید که نیروگاه شخصی نمیسازید، درسته؟ فقط دوشاخه رو میزنید به پریز. رایانش ابری دقیقاً همین کار رو برای قدرت پردازش داده انجام میده. خیلی ساده و در دسترس. و حالا میرسیم به بلاکچین. تصور کنید یه دفتر حسابداری داریم که دست هیچ کس نیست، ولی همه میتونن ببیننش. این دفتر روی هزاران کامپیوتر کپی شده و دستکاری کردنش تقریباً غیر ممکنه. واسه همینه که بهش میگن یه ماشین اعتماد. خب این فرایند چطوری کار میکنه؟ خیلی ساده است. وقتی یه معامله انجام میشه، به جای اینکه بره پیش یه بانک، برای هزاران کامپیوتر توی شبکه فرستاده میشه. همه با هم تاییدش میکنن و به زنجیره اضافهش میکنن. نتیجهش چیه؟ دیگه نیازی به یه واسطه مثل بانک نیست. اعتماد رو خود شبکه میسازه. وقتی میگیم بلاکچین، خیلی‌ها فقط یاد بیت کوین میافتن، ولی بلاکچین خیلی فراتر از این حرفاست. بیت کوین فقط اولین کاربردش بود. حالا بیای ببینیم کاربردهای واقعی و تکون دهنده این فناوری توی دنیای واقعی چیه. این تکنولوژی مثل یه سونامی داره صنایع مختلف رو زیر و رو میکنه. از بانکداری و حمل و نقل جهانی گرفته تا شیوه ارائه خدمات دولتی و حتی روشی که یه خونه رو سند میزنیم. واقعاً هیچ چیزی از این تغییر در امان نیست. یه مثال عالی بزنم که قشنگ جا بیفته. حمل و نقل بین المللی رو در نظر بگیرید. قدیما برای یه محموله نفتی ساده یه کوه کاغذبازی وجود داشت، کلی فکس و اینجور چیزا. تایید شاید یه هفته طول میکشید. حالا چی؟ امروز با بلاکچین یه دفتر کل دیجیتالی مشترک بین همه وجود داره. همون فرایند توی چند ساعت انجام میشه. یعنی از یه هفته رسیدیم به چند ساعت. این یعنی تفاوت بین یه آشفتگی کامل و یه کارایی فوق‌العاده. یا مثلا به غذایی که میخوریم فکر کنید. قبلا اگه یه محصول غذایی آلوده میشد، روزها طول میکشید تا بفهمن اصلا از کجا اومده. امروز شرکت‌های مثل والمارت میتونن با بلاکچین مسیر یک کاهو رو از قفسه فروشگاه تا مزرعه‌ای که تویش رشد کرده فقط توی 2.2 ثانیه ردیابی کنن. این یعنی امنیت و شفافیت در یه سطح کاملا جدید. خیلی خوب. همه اینها ما رو میرسونه به سوال اصلی این برنامه. با وجود همچین ابزارهای قدرتمندی، نقش حسابدار و حسابرس دقیقاً قراره چی بشه؟ چطور تغییر میکنه؟ اینجا دقیقاً همون جاییه که همه چیز برای حسابدارا عوض میشه. میدونید حسابداری همیشه یعنی ثبت اتفاقهایی که در گذشته افتاده، ولی حالا ما داریم وارد دنیای حسابداری زنده و در لحظه میشیم. بیایید ببینیم این یعنی چی. به حسابرسی فکر کنید. به روش قدیمی حسابرسا ماها بعد از اینکه اتفاقا افتاده میان و فقط یه بخش کوچیکی از معامله ها رو بررسی میکنند. توی دنیای جدید با یه دفتر کل مشترک حسابرسی به صورت زنده و 24 ساعته انجام میشه. دیگه خبری از نمونه‌گیری نیست. تک تک تراکنش‌ها قابل ردیابی و تایید هستن. پیامد این تغییر چیه؟ خب صورت‌های مالی دیگه یه گزارش مرده از گذشته نیستن.
تبدیل میشن به یه داشبورد زنده و در لحظه. تقلب کردن توی سیستمی که همه چیز تو شفافه تقریبا غیر ممکن میشه. این واقعا پایان حسابداری به شکلیه که ما میشناسیمش. خیلی خوب، بیایید با یه نگاه به آینده این بحث رو جمع‌بندی کنیم. این تکنولوژی‌ها فقط برای این نیومدن که کارهای فعلی ما رو کارآمدتر کنن. نه، اینها دارن یه زیرساختای کاملا جدید میسازن. قدم بزرگ بعدی قراردادهای هوشمنده. اینها یه سری کد هستن که مثل یه وکیل رباتیک عمل میکنن. یه مثال خیلی ساده‌اش دستگاه‌های فروش خودکاره. شما پول رو وارد میکنید یعنی شرط، دستگاه نوشیدنی رو تحویل میده یعنی نتیجه. هیچ بحثی هم توش نیست. قراردادهای هوشمند همین منطقه. اگه فلان شد، اون وقت بهمان میشه رو برای هر نوع توافق مالی بدون نیاز به دخالت انسان اجرا میکنه. همه اینها در نهایت به یه ایده بزرگ ختم میشه. اینترنت پول. اینطوری بهش فکر کنید. اینترنت اصلی به ما اجازه داد که اطلاعات رو بدون نیاز به ناشر یا اداره پست فوراً بفرستیم. اینترنت پول هم به ما اجازه میده که ارزش رو چه دلار باشه، چه سهام یا هر دارایی دیگه‌ای بدون نیاز به بانک یا کارگزار فوراً و مستقیم منتقل کنیم. و این ما رو به این سوال بزرگ میرسونه. ما قرنها نهادهایی مثل بانک‌ها و شرکت‌های حسابداری رو ساختیم تا نقش امین رو برای ما بازی کنن. اما اگه خود تکنولوژی بتونه این اعتماد رو تضمین کنه، نقش یه حسابدار در آینده چی میشه؟ و مهمتر از اون، ما به عنوان یه جامعه با این قدرت جدید قراره چی بسازیم؟ این سوالیه که آینده هممون رو شکل میده.